مولای ما حضرت امام جعفر صادق علیه السلام فرمودند که حضرت صاحب رسالت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند علیکم بالعفو فإن العفو لا یزید العبد الا عزا. بر شما بر شما لازم هست، بر شما واجب هست که ببخشید، تقصیرات همدیگر، اشتباهات همدیگر را عفو کنید، ببخشید. شما اگر همسر شما یک وقت یک حرف بدی زده، یک چیز گفته، یک اشتباهی کرده، اون را ببخشید. عفو چه فایده ای دارد؟ عفو همیشه به عزت و آبروی شما اضافه می کند. همیشه عزت و آبرو، جاه و مقام شما را بلند می کند. فتعافوا یعزکم الله. پس همدیگر را ببخشید، خداوند متعال به شما آبرو و عزت عنایت می کند. مولای عالم حضرت امام محمد باقر علوم الرحمن علیه السلام فرمودند الندامة علی العفو افضل و ایسر من الندامة علی العقوبه. فرمودند که اگر شما یک کسی را بخشیدی و بعد پشیمان شدی که چرا بخشیدم، خب این را به یادت بگیر. یک کسی را بخشیدی بعد چرا بخشیدم، پشیمان شدی. یک وقتی هم یک کسی را عقوبت کردی، انتقام گرفتی، درسته، پدرش را در آوردی، بعد پشیمان شدی. کدام پشیمانی خفیفتره و سبکتره؟ واضحه که اون پشیمانی بر عفو اون سبکتره. میفرماید که پشیمان شدن در پشیمانی از عفو سبکتره و آسانتره از اون پشیمانی که آدم بر انتقام گرفتن و بر عقاب نمودن و پدر کسی را در آوردن، از اون کار آدم پشیمان بشود. حدیث هفتم اینه که مولای عالم حضرت باب الحوائج موسی بن جعفر علیه السلام یک باغی داشتن. در اون باغ خرما بود. در مدینه درختای خرما زیاده، باغات خرما زیاده. اونجا اون فصل را می گرفتن. راوی میگوید که من از اصحاب امام کاظم علیه السلام بودم. من دیدم که یک جوانی اونجا کار میکرد، گرفت یک مقدار خوبی از این خوشه های خرما را گرفت پشت دیوار انداخت که بعد این را ببرم. مثلا من رفتم اون خوشه را آوردم، یک خوشه بسیار بزرگ، یک مقدار بسیار بزرگی از خرما را این میخواسته بدزده. خدمت امام کاظم علیه السلام حضرت گفتم که این کار را این شخص کرده. حضرت امام کاظم علیه السلام و اون غلام گفتن اینجا بیا. آمدن. اون شخص آمد. فرمودن آیا گرسنه هستی؟ گفت لا یا سیدی، نه مولایم، گرسنه‌ام نیستم. برهنه هستی؟ گفت نه برهنه هم نیستم. فرمودن که بس برای چی این را برداشتی اون طرف دیوار انداختی؟ گفت که اشتهیت ذلک، فقط دلم خواست، خوشم آمد از این خرما، خوشم آمد، فقط دلم خواست که این مال من باشد، من این را ببرم شب خانه خودمان. بله. امام علیه السلام فرمودن باشه ببر، این مال توست، ببر، بخشید. نه زدن، نه فحش دادن، نه تند گفتن، بخشید، عفو کن، این مال تو، ولش کنید بره. بله. مولای ما حضرت امام رضا علیه السلام یا حضرت امام کاظم علیه السلام، از ظاهر امام رضا علیه السلام میفرماید ملتفت فئتان قط الا نصر اعظمهما عفوا. همیشه وقت دو گروه روبرو می شوند، دو جماعت روبرو می شوند یا دو فرد روبرو می شوند، پیروزی مال چه کسیه؟ وقتی که روبرو میشد برای مقابله و مخاصمه، شما هم در روابط اجتماعیتان وقتی که مخاصمه دارید با یک کسی، پیروزی مال چه کسیه؟ پیروزی مال همون کسیه که بیشتر عفو دارد. همیشه این چنینه. یا خانواده با خانواده دیگر مثلا یک چی دارن، همچشمی دارن، کشمکش دارن، پسران عمو مثلا با هم دیگر، یا دو گروهی هستن یا دو فرد هستن که با هم دیگر چی دارن؟ دشمنی دارن، همچشمی دارن. خب این میخواد که من در عزتم و آبرویم بیشتر باشد، اون میخواد من برنده بشم. برندگی از کیه؟ برندگی همیشه از اونیه که بیشتر عفو داره، بیشتر بخشش داره، تقصیرات جانب مقابل را میبخشه.
مولای عالم حضرت امام محمد باقر علوم الرحمن علیه السلام فرمودن 3 چیز هست که همیشه آبروی آدم را بیشتر میکند، عزت آدم را بیشتر میکنند، مردم آدم را در بین مردم محبوب میکنند، همگی آدم را احترام میکنند. اونا چیست؟ الصفح عن من ظلمه، بخشش، به بخشیدن کسی که به آدم ظلم کرده، و اعطاء من حرمه، و دادن مال به کسی که او مال آدم را خورده. یک وقتی مثلا خوشش آمد یک مقدار پول شما را خورد، خب شما او را ببخش و او یک مقدار بده. و صلة لمن قطع، و صله نمودن، نیکی نمودن به کسی که با آدم بدی میکند. اینا همیشه آبروی آدم را، عزت آدم را و محبوبیت آدم را در اجتماع بیشتر میکند و پیش خدا هم آدم محبوب خدا هم میشود. خب حالا اگر یک کسی به شما ظلم کرد، دیگر این ظلم که هست همیشه در خانواده، مردم معصوم که نیستن. بله، یک کسی یک کار بدی کرده یا چند سال مثلا با شما بدی کرده، دیگر شما ببخشید بگذارید. شما این چینی نیست که دیگر تا آخر عمر دیگر با او همیشه جنگ، همیشه تلخی. بله، حکم اهل بیت علیهم السلام چیه؟ بخشش.